دست هر بچه الان یه تبلت. ما بچه بودیم نهایت امکانات این بود که 2 تا نایلون فریزر میکردیم کف پامون اسکی میرفتیم رو فرش توول میزدی که اینقدر پام نمیفهمیدیم جریان چیه که داره. به جون خود بیا آهنگای قدیم. چرا؟ در موسیقی های قدیم میومدن از اشعار حافظ و سعدی و مولانا استفاده میکردن. مضامین عالی متعالی. به قول دوستی میگو مثلا حافظ چه شعرایی میگه؟ قدر این مرتبه نشناخته ای یعنی چه؟ مرتبه تو کجاست که محض از خانه برون تاخته ای؟ شعرها بسیار عالی. به قول دوستی میگو حافظ همچین در شعراش میاد میگه دوش وقت سحر از همچین از دوش میگه دوش دیدم انگار ما هموم نداریم دوش ندیدیم اصلا تا حالا. دوش دیدم اونا چی بود؟ من گفتم حافظ شنیدم که شیرازی ها خیلی خیلی حافظ رو بیشتر از سعدی دوست میدارن. چرا؟ چون سعدی میگه برو کار میکن مگو چی، اما حافظ میگه بنشین بر لب جوی و گذر حالشو ببر. این سبکاشو با هم متمایزه. اون چی بوده این چیه؟ قصه فرق میکنه. بیا بله فال حافظ. یک عمر داریم فال حافظ میگیریم، غافل از اینکه حافظ خودش فال قهوه میگرفته. به استناد شعر خودش که میگه ما در پیاله عسل و خیار دیدیم. موقع تو پیاله میخوردن قهوه رو، هنوز فنجون اختراع نشده بود. دوستی میگه پشت چراغ قرمز دیدم یه دختر بچه 8-9 ساله فال حافظ میفروشه. صداش کردم گفتم دخترم چی کار میکنی؟ گفت به آنان که در گذشته خود ماندند آیندهشان را میفروشم و لقمه نانی در میآورم. گفتم یه ذره بچه چقدر سنگین صحبت میکنه. در همین راسته یکی دیگه از رفقا میگه پشت چراغ قرمز بودم یه پسر بچه با یه کارتون بزرگ پر از چسب زخم زد به شیشه ماشین من. گفت آقا چسب زخم میخری؟ نگاهی بهش کردم گفتم پسرم تمام چسب زخم های تو رو من یه جا هم که بخرم نه زخم های تو خوب میشه و نه زخم های من. گفت اگه پول نداری شعر بره فلسفی تحویل من نده. منم فکر می‌کردم میخواد یه جور دیگه داستان تموم بشه اما خب اینجوری تموم. حالا دستا بیا ببین شعرها عوض شده. حالا همین آهنگ ببین مثلا تاریخ رفت جلو، شعرها از حافظ و سعدی رفت جلوتر چون شعرها عوض شدن، طبع‌ها عوض شد اما مضمون حفظ شده بود. وقتی که ترانه رو گوش میدادی مشخص بود که عاشقانه است، عارفانه است یا در خصوص دوستی و محبت صحبت می‌کنه. For example برای من نوشته. چی نوشته الکی دست دادی؟ من خودم هم نخوندم. یه شعر عوض میشد. عشق به شکل پرواز پرنده. Oh my God. بخونم ازش خند. علی یه آهنگ خوب برای دوستان. عشق خوابه آهوی رمنده. چشم من بیا منو یاری بکن، گونه هم خشکیده شد کاری بکن، غیر گریه مگه کاری میشه کرد؟ کاری از ما نمیاد زاری بکن. اون که رفته دیگه هیچ وقت